چمدان ها دهان لق معطل در بوی مانده این اتاق، روی این موکت نمدار چک چک سیفون و نفس کبود هوا، زیر زمختی پوست پرده. در جاده‌ای که دیگر از تن نقل‌ها نمی‌گذشت، شهر دست نخورده و مغموم پستان ماه را می‌مکید و صداها و خوابها و خرخر قهوه بی طعم گوشه تخت مانده بود در عکسان سالها که نگرفته بودیم. شهر با پیراهن سفید کوتاه و قهوه خانه های نیمه تاریک سرخ، با تشویش گیج نورهای زرد و بنفش خواب مرا میدید که در بزنگاه امروز بی نقشه دستان تو و عطر پیراهنت خیره شدم به لبهای شهوتناک این قبرستان که در اولین پیچ انتظار تنم را میکشید با فواره های تاریک چشمهایش. عقربه های عرق کرده که روی هم میافتند. شهر یواش و آهسته در چروک کاشی هایش پیر می شود و خانه های قدیمی با پشت بام های سفالی و خسته زیر پلک های من به خواب می روند. در عکسی دیگر روسپیان گیسوان بلند نخل ها را به دور خود می پیچند و در گوش باد می خندند. دختران باکر ملافه های سفید را در دهان وراج خیابان می تکندند و از لبهای قلوه‌ای شب ماچ می گیرند. شهر اما هنوز خواب می بیند در فاصله دود خمار چوب و ویسکی و صدایت مثل همه سالهای مهتابی در پیچ همین کوچه غافلگیرم می‌کند. برکه می‌گردم در دهان تاریک چنار، تکه زردی از دامنم پیداست.